دوستان عزیز سلام عرض میکنم. از سری ویدیوهای آموزشیمون این اولین ویدیو هست که در رابطه با نور تقدیم حضورتون میکنیم. تا پایان ویدیو ما را همراهی بفرمایید. این ویدیو در رابطه با چگونگی تشکیل سایه و نیم سایه است که در ادامه شما با نحوه تشکیل تصویر در آینه های تخت نیز آشنا میشوید. سایه چگونه تشکیل میشود؟ همانطور که میبینید اگر منبع نور ما به صورت نقطه‌ای باشد مانند تصویر، پرتوها از چشمه نور خارج شده و به یک پرده‌ای برخورد میکنند. حال میان پرده و منبع نور یک جسم کدری قرار بدیم، از این جسم فقط سایه تشکیل می شود. اگر بلندی جسم کدر رو با آب نشون بدیم و بلندی سایه را با آ' نشون بدیم، فاصله جسم کدر تا منبع نور رو با H نشون بدیم و فاصله سایه تا منبع نور رو با H' نشون بدیم، میتونیم این رابطه رو بنویسیم که بلندی سایه بر بلندی جسم مساوی است با فاصله سایه از چشمه نور بر فاصله جسم از چشمه نور، یا به عبارت دیگه میتونیم بنویسیم آ' بر آب مساوی است با H' بر H. خب حالا ببینیم سایه و نیم سایه چگونه تشکیل می شود. اگر چشمه نور نقطه‌ای نباشد یا به عبارت دیگر چشمه نور گسترده باشد، در این صورت هم سایه تشکیل می شود هم نیم سایه. با نگه داشتن ویدیو مسیر پرتوهای نور رو به دقت پیگیری بفرمایید. خب عزیزان، نوبت رسید به آینه های تخت. آینه تخت چیه؟ اگر یک طرف یک شیشه معمولی رو نقره اندود کنیم، آینه تخت معمولی ساخته می شود. توجه دارید که اگر نور به طور عمود به آینه بتابد بر روی خودش منعکس می شود. ولی اگر پرتوی با زاویه خاصی مانند آی به آینه بتابد، پرتو بازتابش با همان زاویه منعکس می شود. یعنی زاویه تابش با زاویه بازتابش برابر خواهد بود. پرتو تابش را با آی بزرگ و پرتو بازتابش را با آر بزرگ نشان می دهیم و زاویه تابش را با آی کوچک و زاویه بازتابش را با آر کوچک نشان می دهیم. میتونیم بنویسیم زاویه تابش برابر زاویه بازتابش است یا زاویه آی برابر زاویه آر. قوانین بازتابش: الف، پرتو تابش، پرتو بازتابش و خط عمود بر سطح آینه در نقطه تابش هر سه در یک صفحه. ب، زاویه تابش با زاویه بازتابش همواره برابرند. تشکیل تصویر در آینه های تخت: جسمی مانند شمع را در مقابل آینه قرار می‌دهیم. پرتوهایی از یک نقطه شمع به آینه میتابند، منعکس شده و به چشم انسان برخورد می‌کنند. از برخورد امتداد پرتوهای بازتابش که به صورت نقطه چین نشان داده ایم، تصویر مجازی مستقیم و برابر جسم در پشت آینه تشکیل می‌شود. تعداد تصاویر در دو آینه تخت متقاطع: اگر دو آینه را طوری قرار بدهیم که با هم زاویه مثلا آلفا درجه بسازند، تعداد تصاویر از فرمول M مساوی است با 360 تقسیم بر آلفا منهای 1 به دست می آید. این تعداد تصاویر تشکیل شده در دو آینه می باشد. و اما تعداد تصاویر در دو آینه تخت موازی: اگر دو آینه تخت را به صورت موازی روبروی هم قرار دهیم، از آن جسم بی‌نهایت تصویر در دو آینه تشکیل می شود. با نگه داشتن ویدیو مسیر پرتوها را پیگیری بفرمایید.